اگه بهت بگم از اینجا فرار کن کجا میری؟ بدون وقت زیادی نداری. تو یه لحظه فکر کن، بعد آماده ای رفتن شو. ولی من نمیدونم کجا برم مامان. شماره اون پسره رو داری؟ شماره یوسف؟ آره. شماره‌شو دارم ولی بهش بگو تا کمکت کنه. اون تا الانشم کلی کتک خورده. زنگ بزن باش حرف بزن. بپرس که چه جوری میتونه کمکت کنه. برای اینکه از خونه فرار کنی اولین کاری که پدرت میکنه اینه که یه راست میره اونجا. من جایی نمیرم مامان. هرچی میشه بذارید بشه. منم دقیقاً همچین اشتباهی کرده بودم. گذاشتم بلایی که سرم میاد و بشینم و تماشا کنم. همین که در خونه رو بزنن دیگه فرصتی برات نمیمونه زلیخا. کیه؟ پرسیدم که کیه؟ منم مامان، حمید. شما کجا میرید؟ وایسید. دارید کجا میرید؟ صبر کنید. ببین کیه این موقع شب. زود برو دیگه. داداش دیا باید فرار کنم. پلیس اومده خونه. بیا عزیزم، من کمکت میکنم. خیالت راحت باشه. شماها اینجا چی کار میکنین؟ ببینم همه چی خوبه؟ اسمتو بگو ببینم. اسمتو زلیخاست دیگه؟ آره؟ آره. بیا دخترم، باید آماده شی. زودتر همراه ما بیا. دیگه وقتش رسیده بری خونه شوهرت. نه، اومدن منو ببرن خونه شوهرم. برام دعا کنید. من دارم میرم. بیگا پیا خدای بزرگ مراقبشون باش. کیه؟ یوسف خونه ای؟ آره. یوسف منم چیم؟ تیم چی شده؟ رفیق یه نفر اینجاست.
همینجا بمونید خانم. دیگه کارتون تمومه. برو داخل. بیا خوش اومدی عزیز دلم. به سلامتی اومدی خونه خودت. بشین. داری میبینی؟ قسمت عمران مقیس منو؟ عروسی و پاتختی همشون با هم یکی شدن. نه سازی زدیم نه حنایی گذاشتیم، ولی عروس هم همینجوری اومد تو خونم نشست. برای چی شال انداختی تو صورتت؟ بزن بالا درست ببینمت. سیاهی بی تربیتی از صورت عروس رفته یا نه؟ هایده برای بابا شرط گذاشته بودم که اگه من قبول کردم با عمران مقیس ازدواج کنم، اونم یوسف رو آزادش کنه. بابا به قولش عمل کرد، ولی بعد عقد همه چی مشخص شد که قراره چی بشه. قراره چی بشه؟ اینو نمیتونم بگم. دخترم، ولی تو باید به قداست عقد احترام میذاشتی. یکی دستشو رو قرآن بذاره و به هم بگه اگه من عقد کرده باشم. اصلا تقدس عقد چیه؟ که من باید 50 سال از عمرم و جوانیمو به پای مردی بریزم که هیچ علاقه ای بهش ندارم، فقط برای اینکه پدر من برای یه لحظه شاد باشه. راستشو بگی 50 سال از عمرم از یه لحظه خوشی پدرم کمتره؟ نترسین، من اینجا برای دیدن یوسف نیومدم. من فقط میخوام یه امشب اینجا پناه بگیرم. من دخترم، برای همین نمیتونم شب برم هتل یا اینکه تو پیاده رو باشم. صبح میرم تقاضای متارکه میکنم و بعدش مستقیم از دادگاه میرم خونه. دیگه هرچی بشه مهم نیست. میتونم فقط یه امشب اینجا بمونم. همین امشب چیه؟ بقیه 50 سالم میتونی اینجا باشی. اینجا نه کسی از پدرت میترسه نه حتی از پلیس. خیلی دیر وقت شده، با من بیا، یکم استراحت کن.